ویدا جان، لباستو عوض کن عزیزم. اونی که باید تو این لباس میدیدت الان رفته مادر. زود باش، پاشو. ولش کن. این عکسا اینجا میمونه، اما جنازه صاحب الان میره. آخرین بار، برای آخرین بار پاشو صاحبت رو ببین مادر. من برات لباس میارم. بیا این لباست، پاشو. ویدا، تو دیگه یه عروس نیستی مادر. بیفه شدی، بیفه. دیگه کسی نیست که براش به خودت برسی. پاشو، زود باشه. پاشو مادر، پاشو لباستو عوض کن. پاشو، آفرین. پسر عزیزم، چرا منو تنها گذاشتی؟ من بدون تو چیکار کنم؟ خدایا. ای بابا، عروس صاحب کجا مونده؟ اصلا اینجا هست یا نه؟ مگه نفهمیدی اون بیچاره رو بچه‌گون دونستن و از خونه بیرون انداختنش؟ صاحب چرا با من این کارو کردی؟ چرا مادرتو ول کردی رفتی صاحب؟ کی پسر منو چشم زد؟ ویدا دخترم، لطفاً به خودت بیا عزیزم. بیا زود باش مادر، لباستو عوض کن. اینو فهموندن نه، بلکه به هوش آوردن نیازه. الان تو بیوه شدی، باید برای اون مرحوم سوگواری کنی. اینو عوض کن، آرایشتو پاک کن. من بیوه نیستم، صاحب زنده است. صاحب تمومش کن، به خودت بیا، لباستو عوض کن، بیا بیرون. مردم هزار جور حرف میزنن، نشنیدی؟ من میارمش. تو دخترم، به خودت بیا مادر، به خودت بیا. بریم برای آخرین بار صاحبمو ببین. بریم مادر، دخترم، بریم لباستو عوض کن. بیا مادر، بیا.